بچگیشو باید بکنه. دید تمام این حرومزاده‌ها خوابیدن، سر بابا رو شاکی دید یا رو ندید، گفت برم کنار سر بابا صحبت کنم. بابا منو بی جواب نمیذاره، به من جواب میده. میدونین چرا کنار سر عموش نرفت؟ چون آخه سر عموشو که از گردن اسب باز کردن تنها و حالا خودشو از بین این دشمنا میخواد برسونه به سر بابا. دختره دیگه میترسه، آروم آروم از بینشون میرفت، حواسش بود نکنه اینا بیدار بشن. میدونی چرا؟ چون میدونست بیدار شد یا سیلی میزنن یا تاسیانه میزنن یا با کمش خونی برای میشه با نکت میزنه. تا اومد جلو سر رسید، یا ابتا من زلذی ایتمنی من صغر سنی، نمیای یتیم نوازی کنی؟ بابا ابالا نمیای پایین؟ نمیای مثل دختر مسلم حمیده که رو پات گذاشتی نازش کردی؟ حالا بیا منم تحویل. بابا یه خود نازم کن بابا زخم صورتم زیاده، الهی نگیری چی دارم میگم. بابا سرم خیلی درد میکنه، ابد بابا کشیدن دیگه سرم. بابا یادته من همیشه مرتب بودم بابا، الان گیسو پریشان و لباسا. بابا نیای پایین، جلوت راه میرم دق کنی ها. یادت دلتنگ مادرت میشدی میگفتی چوبه سرم کنم جلوت راه برم، گریه میکردی. با خودم میگفتم مگه من ایرادی دارم ایرادی دارم؟ بابا مادرتو دیشب تو بیابونا دیدم، حالا که قد کمان و صورتم نیست، حالا که چادر خاکی گوش باره آیا شبیه ماله میخواه حالا را برم جلوت بابا؟ من تنها کاری دیگه نمیتونم برات بکنم، میدونی چیه؟ حاضری؟ داداشو میزنیم بگم تنها کاری دیگه نمیتونم برات بکنم اینه که نمیتونم شیرین زبونی کنم، چون دندونامو زد شکست. بابا مرا خوری به قصد کش میزد، این هرمله بابا مرا با مش میزد. یک بار بین تو حرامی گیر کردم بابا، زد جلو میزد، سلام از پشت میزد. بابا دست به پهلو شدم مثل ماله، میدونی چرا؟ آنقدر لگد زد شه پهلویم شکسته. زادت امام حسن روزه بود. امام حسن خیلی غریبه رفقا، میدونین چرا؟ مرد دلخوشیش اینه که وقتی میاد تو خونه زنش تحویلش بگیره. تنها محرمی که کنار بستر ما بود در زمانی نه رفتم روزه امام جواد، من نمیگم الان وقتش نیست. امام حسن خیلی غریبه. در محضر امام حسن کیا رو منبر میرفتن؟ اسمشون هم نمیرم دهنم رو نجس کنم، رو منبر میامدن خطابه میخوندن به ضد امیر المومنین. آقای من شما ضابط هم بغل میگرد میگم خدای تو شاهدی، هرچی دارن میگن ما رو خودشون رو دروغه. حالا همه به احترام امام زمان بلند شید و رو به گنبد بایستید. اگه پهلوتون درد میکنه بلند نشید، چون امام حسن فکر کنم اجازه بده که چون مادرش هم پهلوش درد میکنه. رو به گنبد آقا جانم امیر بایست و قد من کوتاه هرچه در پنجه طاقت بلند کردم نشد، دست عجوز سرم گذشت و بر صورت مادر نشد. یه جا دیگه هم داریم که